درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز در خدمتتون هستم با ادامه آموزش ماندالای بسیار جذاب و زیبای دختر بالری. اومدم از اینجا به بعد نخم رو قطعش کردم و با رنگ دیگه ای ادامه دادم. اگه دوست دارید میتونید شما هم رنگتون رو تعویض داشته باشید یا اینکه با همین رنگ ادامه بدید. خب برای شروع رنج 13 ما توی هر دسته 5 تا ذرتی بافتیم. روی ذرتی سوم میخوایم بافت انجام بدیم، یعنی ذرتی سوم رو ملاک قرار میدیم تو فضای زنجیره قبل و بعدش میایم بافت انجام میدیم. برای شروع بافتمون یک زنجیره میزنم، میام توی فضای، الان من روی ذرتی دوم هستم، بس زدم اومدم رو ذرتی دوم، در واقع میام توی فضای زنجیره بعد از ذرتی دوم، میشه قبل از ذرتی سوم. توی فضای تک زنجیره‌ایش میام یک پایه بلند نیمه ساده میبافم، در ذرتی رو رها میکنم. در فضای زنجیره بعدش یک پایه بلند نیمه و یکی میکنم. 3 تا زنجیره میزنم. حالا دسته ذرتی بعدی بین دو ذرتی اول و دوم، اینجا در فضای تک زنجیره‌ایش میام، میخوام اینجا هم پایه ضربدری ببافیم. میام ابتدا، پس کجا اومدم؟ دسته بعدی بین فضای تک زنجیره بین ذرتی اول و دوم یک پایه دوبل میبافم. به این صورت 1 2 3 زنجیره میزنم. برمیگردم میام روی ذرتی دسته اولم، 2 تا ذرتی آخر توی فضای تک زنجیره‌ایش میام یک پایه دوبل دیگه هم اینجا میبافم و به این صورت یک پایه ضربدری شکل دادم. 3 زنجیره میزنم و میام دسته بعدی، ذرتی سوم ملاکمون بود، تو فضای زنجیره قبلش ببینید 1 2 3 1 2 بعد از ذرتی دوم یک پایه بلند نیمه، فضای زنجیره بعد ذرتی یک پایه بلند نیمه و یک خوشه میبافم. 3 زنجیره میزنم، دوباره پایه دوبل ضربدری رو میریم توی دسته بعدی. بعد از ذرتی اول میام یک پایه دوبل میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم. دسته قبلی قبل از تو فضای زنجیره‌ای بین 2 تا ذرتی آخر یک پایه دوبل هم اینجا میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم. حالا میام توی فضای زنجیره‌ای 1 2 بعد از دومین ذرتی یک پایه بلند نیمه، فضای زنجیره‌ای بعد از ذرتی یک پایه بلند نیمه، همه رو یکی میکنم. به این صورت یک خوشه بافتم و 3 زنجیره میزنم. حالا اینجا به دستای بالرینمون داریم میرسیم. بعد از این خوشه‌ای که بافتیم 3 زنجیره میزنم، یک پایه دوبل میبافم در فضای 3 زنجیره‌ای، یک پایه دوبل اینجا میبافم، 3 زنجیره میزنم. حالا میام در فضای 2 زنجیره 2 تا ذرتی آخرم یک پایه دوبل میبافم، یعنی در واقع ضربدری آخر رو اینجا میبافم، یک دوبل اینجا بافتم. ببینید این شد ضربدری آخر و 3 زنجیره میزنم. حالا میام در فضای زنجیره بین 2 تا دستان بالرین یک پایه بلند میبافم، 3 زنجیره. حالا اینجا میخوام ضربدری رو ببافم. اولین پایه ضربدری رو در فضای 2 زنجیره تک زنجیره بین 2 تا ذرتی اول میبافم، یک پایه دوبل،
3 زنجیره و در فضای زنجیره قبلش یک پای دوبل دیگه هم عذر میخوام، دوبار نخ سر قلاب، در فضای زنجیره‌ای یک پایه دوبل هم اینجا میبافم و ضربدری این سمت رو هم به این صورت شکل دادیم. این قسمت بافتمون هست و 3 زنجیره و بافت رو، الگو رو باید تکرارش کنیم تا برسیم به پای بالرین، به این صورت که ابتدا میشه اولمون رو ببافیم، بعد فضای تک زنجیره بعد از 2 تا ذرتی اول یک پای بلند نیمه، بعد از ذرتی یک پای بلند نیمه، همه رو یکی میکنم، یک خوشه، 3 زنجیره میزنم، 2 بار نخ سر قلاب، میام دسته بعدی پای ضربدری ببافم، بعد از اولین پای ذرتی در فضای تک زنجیره‌ای اینجا یک پای دوبل، 3 زنجیره، دسته قبلی بین 2 تا ذرتی آخر یک پایه دوبل و به همین صورت 3 زنجیره، دسته بعدی بعد از دوبل 1 2 دوم یک پای بلند نیمه، بعد از ذرتی یک پای بلند نیمه، یک خوشه، 3 زنجیره و به همین روش حالا میام بافت ضربدری و بافت خوشه رو به این صورت تکرارش میکنم. ببینید الان بعد از دست های بالرین من 2 بارش رو بافتم، 1 2 3 4 5 بار دیگه باید این الگو رو تکرار کنیم. خب من دسته خوشه آخر رو بافتم، 3 تا زنجیره زدم، الان به پای بالرین رسیدم. اینجا میخوام ضربدری آخر رو ببافم. ابتدا میام توی فضای زنجیره‌ای بعد از این پایه کوتاه، قبل از پای بالرین ابتدا یک پایه دوبل میبافم، 3 زنجیره میزنم، 2 بار نخ سر قلاب، تو فضای زنجیره بین 2 تا ذرتی آخر هم یک پایه دوبل میبافم به این صورت، 3 زنجیره میزنم. حالا میام روی پاها دور خوشه اولم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، پایه بعد هم یک پایه بلند برجسته از رو، 1 زنجیره. 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، 1 و 2، 3 زنجیره میزنم. ببینید این قسمت رو، دسته ذرتی بعدی ابتدا میخوایم اینجا ضربدری ببافیم، بعد از ذرتی اول یک پایه دوبل میبافم، 3 زنجیره میزنم، 2 بار نخ سر قلاب، تو فضای 3 زنجیره‌ای قبل از پایه کوتاه یک پایه دوبل دیگه میبافم به این صورت و 3 زنجیره میزنم. حالا میام در آخر رج خوشه پای ضربدری آخر رو هم که بافتم 3 زنجیره زدم، بست میزنم روی خوشه اول رج، به این صورت رج 13 رو به اتمام میرسونم. بعد شروع رج 14 یک زنجیره میزنم. میام دوستان یه نکته ای رو بگم اینجا، اگه تعویض رنگ داشتید به پاها رسیدید میتونید دوباره اون رنگ دلخواهتون رو بیارید اینجا وصلش کنید و پاها رو ادامش رو با همون رنگی که خود دختر رو بافتید بافت بزنید و اون نخ رو اینجا نگه دارید، هر وقت که برگشتید دوباره با همون رنگ ادامه بدید اگه تعویض داشتید. بعد شروع 14 یک زنجیره زدم، خب دور همین خوشه رو میگیرم، یک پای بلند برجسته از رو میبافم. میتونید بهش مارکر بدید یا اینکه میتونید هم ندید، چون دیگه بالاخره اینجا دیگه الان اوکی هست. حالا من میدم به این صورت و میام دور اولین پای دوبلم، اینجا 2 تا زنجیره میزنم. بعد از این پای بلند برجسته از رو که بافتم، دور اولین پای دوبلم یک پای بلند برجسته از رو میبافم، 2 زنجیره میزنم، در فضای 3 زنجیره‌ای
3 پای بلند نیمه، 1 2 و 3. اون رو با هم یکی میکنم، یک خوشه، 2 زنجیره میزنم. دور پای دوبل بعدی 1 پای بلند برجسته از رو میبافم، 2 زنجیره میزنم و از اول رشت تکرار میکنم. دور خوشه 1 پای بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. دور پای دوبلم 1 بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. در فضای 3 زنجیره‌ای 3 پای بلند نیمه و 1 خوشه. همه رو یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم. دور پای دوبلم 1 بلند برجسته از رو میبافم، 2 زنجیره میزنم. دور خوشه 1 پای بلند برجسته از رو و به همین منوال این رو ادامه میدم تا برسم به دست‌های بالرین. 2 زنجیره. دور پای دوبل اول 1 بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. در فضای 3 زنجیره‌ای با 3 تا پای بلند نیمه 1 خوشه، 2 زنجیره. دور پای دوبلم 1 بلند برجسته از رو. خب اینو ادامه میدم. بله، رسیدم به دست‌های بالرین. حالا اینجا 2 زنجیرش رو میزنم، میام روی دست‌های بالرین. این پای بلندی که داشتم 1 پای بلند برجسته از رو همینجا میبافم، 2 زنجیره میزنم و الگوم رو تکرار میکنم. دور دوبل اول 1 بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. اینجا رو درست مثل اینکه 1 خوشه هست بافت زدیم. اینجا که دور خوشه 1 بلند برجسته از رو می بافتیم، اینجا هم اومدم دور این پای بلند تک 1 پای بلند برجسته از رو بافتم. در فضای 3 زنجیره‌ای با 3 تا پای بلند نیمه 1 خوشه می بافم، 2 زنجیره می زنم. دور دوبلم 1 بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. دور خوشه 1 بلند برجسته از رو، 2 زنجیره و به همین روش الگو رو به این صورت تکرارش میکنم تا برسم به پاهای بالرین. به پاهای بالرین که رسیدیم 3 زنجیره اینجا میزنیم. دور پای بلند اول 1 پای بلند نیمه، دور پای بلند دوم 1 پای بلند نیمه و یکی میکنم 1 خوشه، 1 زنجیره میزنم. دور پای بلند بعدی 1 پای بلند نیمه، پای بلند دومش 1 پای بلند نیمه و همه رو یکی میکنم 1 خوشه، 3 زنجیره میزنم و الگوم رو تکرار میکنم. دور پای دوبلم 1 بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. در فضای زنجیره‌ای 3 پایه بلند نیمه، 1 خوشه، 2 زنجیره. دور دوبلم 1 پای بلند برجسته از روی نیمه، 2 زنجیره. دور خوشه 1 پای بلند برجسته از رو، 2 زنجیره و به همین صورت الگو رو تکرار میکنم تا به سر رج برسم. در آخر رج 2 زنجیره رو که زدیم مارکر رو در میاریم و بست میزنیم به اولین پای بلند برجسته از رو. به این صورت برای شروع رج 15 به این صورت دوستان الگویی رو که الان آموزش میگیریم تا به پاهای بالرین برسیم تکرارش میکنیم. 3 زنجیره ابتدا میزنن به عنوان 1 پای بلند، بهش مارکر میدم به زنجیره سومم و 2 زنجیره میزنم به عنوان فاصله. رو هم 5 تا زنجیره زدم. میام روی پایه بعدی 1 پای بلند برجسته از رو میبافم، 3 زنجیره. دور خوشه با 4 تا پای بلند برجسته از رو 1 ذرتی، 1 2 3 و 4. بست میزنیم روی اولین پای بلند و 1 پای ذرتی میبافیم، 3 زنجیره میزنم. دور پای بلند
یک پای بلند برجسته از رو میبافم، 2 زنجیره میزنم. دور پای بلند بعدی یک پای بلند برجسته از رو، 2 زنجیره و از اول رج بافت رو تکرار میکنم به این صورت که روی پای بلند یک بلند برجسته از رو، 2 زنجیره، اینجا 3 زنجیره میزنم. دور خوشه با 4 تا پای بلند برجسته از رو یک ذرتی، 1 2 3 و 4 بست میزنیم روی اولین پایه بلند. 1 2 3 زنجیره میزنم. دور پای بلندم یک بلنده برجسته از رو، 2 زنجیره. پایه بعدی یک پای بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. پایه بعد یک بلند برجسته از رو. حالا 3 زنجیره میزنم و دور خوشه با 4 تا پای بلند برجسته از رو یک ذرتی و الگو رو به همین روش تکرار میکنم تا به پاهای بالرین برسم. باید این الگو 11 بار تکرار بشه. به قسمت پاها که رسیدیم، بلند برجسته از روی آخر رو که بافتم 4 تا زنجیره میزنم. روی قسمت پاها دور خوشه اول با 2 تا پای بلند برجسته از روی نیمه یک خوشه میبافم، 1 زنجیره میزنم. دور دسته بعدی به همین صورت با 2 تا پای بلند نیمه برجسته از رو یک خوشه میبافم، 4 تا زنجیره میزنم و دوباره الگو رو از اول تکرار میکنم. دوره ببینید این شکل پاهای بالرینمون شد. عذر میخوام. دور پای بلندم یک پای بلند برجسته از رو میبافم، 3 زنجیره میزنم. دور خوشه با 4 تا پایه بلند یک پایه ذرتی میبافم، 3 و 4 تبدیلش میکنم به یک ذرتی، 3 زنجیره. دور پایه بعد یک بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. دور پایه بعد یک پای بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. دور پایه بعد یک بلند برجسته از رو، حالا 3 زنجیره و با 4 تا پای بلند یک ذرتی میبافم، 3 زنجیره. الگو رو به همین روش تکرار میکنم. به آخر رجمون که رسیدم، پای بلند برجسته از روی آخر رو که بافتم، حالا اینجا به جای 2 زنجیره 1 زنجیره میزنم. مارکر رو در میارم جای همون مارکر که پای زنجیره سومم هست، میام یک پایه کوتاه میبافم و بافت رو به اتمام میرسونم. در واقع با یک پایه کوتاه من 2 تا نخش رو بگیرم، بله، کار رو اتصال میدم و به این صورت رج 15 رو به پایان رسوندیم. برای شروع رج 16 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند و میام به زنجیره سومش یک مارکر میدم و در ادامه 5 تا زنجیره دیگه میزنم، 1 2 3 4 و 5. رو هم 8 تا زنجیره اینجا زدم. میام در فضای 2 زنجیره بعدی یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم. دور پایه بلند بعدی 2 بلند برجسته از رو میبافم، 1 و 2. بالای ذرتی یک پایه بلند میبافم. دور پایه بلند بعدی 2 پایه بلند برجسته از رو میبافم، 2 زنجیره. در فضای زنجیره یک پایه بلند، 1 2 3 4 5 زنجیره. در فضای زنجیره یک پایه بلند و الگو تکرار میشه، 2 زنجیره میزنم. دور پایه بلندم 2 پایه
بلند برجسته از رو، بالای ذرتی یک پایه بلند، دور پایه بلند بعدی دو پایه بلند برجسته از رو، دو زنجیره میزنم. در فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند، 1 2 3 4 5 زنجیره. فضای زنجیره بعدی یک پایه بلند، دو زنجیره. دور پایه بلند بعدی دو پایه بلند برجسته از رو، بالای ذرتی یک پایه بلند، دور پایه بلند بعدی دو پایه بلند برجسته از رو، دو زنجیره. در فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند، 1 2 3 4 5 زنجیره. فضای زنجیره‌ای بعدی یک پایه بلند، دو زنجیره. دور پایه بلند بعدی دو پایه بلند برجسته از رو، بالای ذرتی یک پایه بلند، دور پایه بلند بعدی دو پایه بلند برجسته از رو، دو زنجیره. و الگو رو به همین روش گفته شده تکرارش میکنم تا برسیم به قسمت پاهای بالرین. کامل کنیم. خب به پاهای بالرین که رسیدم، ببینید بافت آخرمون 2 تا پایه بلند برجسته از رو روی پایه بوده. حالا 4 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 و 4. 2 تا خوشه اینجا دارم. دور خوشه اول به صورت برجسته از رو 3 پایه بلند میبافم، 1 2 و 3. یک زنجیره میزنم. خوشه بعدی 3 پایه بلند برجسته از رو هم اینجا میبافم و 3 به این صورت. 4 زنجیره میزنم، 1 2 3 و 4 و الگو رو از ابتدای رشت تکرار میکنم. دور پایه بعدی 2 پایه بلند برجسته از رو میبافم، روی ذرتی یک پایه بلند، دور پایه بلند بعدی 2 پایه بلند برجسته از رو، دو زنجیره. در فضای بعدی یک پایه بلند، 1 2 3 4 5 زنجیره. فضای بعدی یک پایه بلند، دو زنجیره. پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از رو و تکرار. به این صورت ببینید شکل بافتمون رو. این پای بالرینمون هست و ادامه. الگو رو به این صورت ادامه میدیم تا سر رج برسیم. در آخر رج 2 پایه بلند برجسته از رو بافتم، 2 زنجیره میزنم، مارکر رو در میاریم و بست میزنیم روی سومین زنجیره از اون 8 تا زنجیره‌ای که داشتیم یا همون جایی که بهش مارکر داده بودیم و به این صورت رج 16 رو به پایان میرسونیم. برای شروع رج 17 یک زنجیره میزنم، دور همین 3 زنجیره رو میگیرم، یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، طبق معمول بهش یک مارکر میدم. در ادامه 2 زنجیره میزنم، میام روی زنجیره سوم از این 5 تایی ها 1 2 3 یک پایه بست میزنم، 2 زنجیره. دور پایه بلند بعدی یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، 1 2 3 زنجیره. حالا اینجا ببینید 2 تا پایه بلند اینجا دارم، یک پایه بلند اینجا، 2 پایه بلند اینجا دارم، 5 تا پایه بلند دارم. روی هر کدوم از اونها یک پایه بلند نیمه به صورت برجسته از رو میبافم، 1 2 3 4 و 5.
به این صورت و همه رو یکی میکنم، یک خوشه اینجا بافتم. 1 2 3 زنجیره میزنم. دور پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، 2 زنجیره میزنم، رسیدم به 5 تا زنجیره. روی 1 2 3 زنجیره سومش یک پایه بست میزنم، 2 زنجیره، دور پایه بلند بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، 3 زنجیره و دوباره میرسم به این 5 تا پایه بلندی که اینجا دارم. دور هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، نیمه. 1 2 3 4 و 5. همه رو یکی میکنم و یک خوشه میزنم، 3 زنجیره میزنم. الگو رو باید تکرار کنیم دوستان. دور پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره، روی زنجیره سوم 1 2 3 یک پایه بست میزنم، 2 زنجیره میزنم. دور پایه بلند بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، 1 2 زنجیره میزنم، 3 زنجیره میزنم و دوباره میرسم به این 5 تا. همه رو با هم روی هر کدوم در واقع یک پایه بلند برجسته از رو نیمه میبافم و همه رو با هم یکی میکنم. 3 زنجیره میزنم. دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره، روی زنجیره سوم یک پایه بست، 2 زنجیره، دور پایه بلند بعدی یک بلند برجسته از رو، 3 زنجیره و الگو رو به همین روش تکرار میکنم. این 5 تا رو با هم میگیرم، یک پایه بلند نیمه برجسته از رو، یک خوشه، 3 زنجیره و الگو رو به همین صورت تکرارش میکنم تا برسم به پاهای بالرینمون. ببافیم. خب من الگو رو ادامه دادم، رسیدم به پاهای بالرین. آخرین چیزی که بافتم یک خوشه آخر رو که بافتیم، 3 تا زنجیرمون رو هم زدیم. میام در فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم. دور 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از روی نیمه، 1 2 و 3. همه رو با هم یکی کردم، 1 زنجیره میزنم. دور 3 پایه بعد هم به همین صورت هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه میبافم، همه رو با هم به این صورت یکی میکنم و 2 زنجیره میزنم. ای بابا. در فضا یک پایه بلند میبافم، 3 زنجیره میزنم و الگوم رو تکرار میکنم. دور 5 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو نیمه میبافیم، 4 و این هم 5. همه رو با هم به این صورت یکی میکنیم، یک خوشه، 3 زنجیره میزنیم. دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره، روی زنجیره سومش یک پایه بست، 2 زنجیره، پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، 3 زنجیره و الگو رو تکرار میکنیم به این صورت. این قسمت پاهای بالرینمون هستش و الگو رو ادامه میدیم تا آخر رجمون. در آخر رج خوشه آخر رو بافتیم، 3 زنجیره زدیم و میایم بست میزنیم روی اولین پایه بلند برجسته از روی که بافته بودیم و به این صورت رج 17 رو هم به پایان رسوندیم. برای شروع رج 18 یک زنجیره میزنم. دور همین پایه یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، یک مارکر بهش میدم، 2 زنجیره میزنم.
دور این پای بستی که زده بودیم لوپ پشتیش رو میگیرم. 2 تا لوپ گندمیش 2 تا لوپ داره، لوپ جلویی و لوپ پشتی. لوپ پشتی رو میگیرم، یک پایه بست میزنم، 2 زنجیره. دور پای بلند بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، 1 2 3 4 5 زنجیره. روی پایه بعدی یعنی خوشمون که با 5 تا پایه بلند اون رو بافته بودیم، پایه اول و آخرش هر کدوم یک پایه بلند برجسته از روی نیمه می بافم. 1 پایه آخرش یک پایه بلند برجسته از روی نیمه دیگه و همه رو یکی کردم، یک خوشه با 1 2 3 4 5 زنجیره. دور پای بلند بعدی یک پای بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. روی بستی که داشتیم توی رج قبل لوپ پشتیش رو میگیرم، یک پایه بست میزنم، 2 زنجیره. پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، 1 2 3 4 5 زنجیره. پایه اول خوشه بعدی رو میگیرم، یک پایه بلند نیمه برجسته از رو. دور پایه آخرش یک پایه بلند نیمه برجسته از رو و یکی میکنم و 5 زنجیره، 1 2 3 4 5. دور پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. بستی که اینجا داشتیم لوپ پشتیش رو میگیرم، یک پایه بست، 1 2 زنجیره. دور پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، 1 2 3 4 5 زنجیره و الگو تکرار میشه. خوشه ای که اینجا داریم پایه اول و آخرش رو میگیرم، هر کدوم یک پایه بلند برجسته از روی نیمه و همه رو یکی میکنم، یک خوشه میبافم. 1 2 3 4 5 زنجیره. دور پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. پایه بستی که تو رج قبل بافتیم لوپ پشتیش رو میگیرم، یک پایه بست، 2 زنجیره. دور پایه بعدی یک بلند برجسته از رو، 1 2 3 4 5 زنجیره و به همین صورت به خوشه که رسیدم پایه اول یک پایه بلند برجسته از روی نیمه، پایه آخر همینطور همه رو یکی میکنم، 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. دور پایه بلندم یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. پایه بستی که داریم لوپ پشتی یک بسته دیگه، 2 زنجیره. دور پایه بعد یک بلند برجسته از رو، 1 2 3 4 5 زنجیره و به همین روش الگو رو دور تا دور یعنی تکرارش میکنیم در واقع تا برسیم به پاهای بالرینمون. به همین صورت کامل میکنیم. به قسمت پاهای بالرین که رسیدیم قبلش یک پای بلند برجسته از رو بافتم، 2 زنجیره میزنم. دور خوشه اولم یک پای بلند برجسته از رو نیمه، دور خوشه بعدی یک پای بلند برجسته از رو نیمه، همه رو یکی میکنم و 2 زنجیره میزنم و حالا الگو رو باید تکرار کنم. روی پای بلندم یک پای بلند برجسته از رو میبافم و 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. دور خوشه پایه اولش یک پای بلند نیمه، پایه آخرش یک پای بلند نیمه، همه رو یکی میکنم، 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. دور پای بلندم یک پای بلند برجسته از رو، 2 زنجیره. روی پای بست لوپ پشتی یک پایه بست،
2 زنجیره دور پایه بلند، 1 بلنده برجسته از رو، 1 2 3 4 5 زنجیره و به همین روش الگو رو تکرار میکنم. ببینید این قسمت پاها شد و به همین ترتیب الگو رو تکرار میکنیم تا سر رجم. در آخر رج بعد از 5 تا زنجیره‌ای که زدیم میایم بست میزنیم به اولین پایه بلند برجسته از رو، همون پایه‌ای که بهش مارکر داده بودیم. حالا برای شروع رج 19 1 زنجیره میزنم، دور همین پایه 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم، مارکر میدم و در ادامه 2 زنجیره میزنم. میام روی پایه بست رج قبل لوپ پشتیش رو میگیرم، 1 پایه بست میزنم، 2 زنجیره دور پایه بلند بعدی 1 پایه بلند برجسته از رو، 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. در فضای زنجیره‌ای 1 پایه کوتاه میبافم. میام دور خوشه‌ای که دارم 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم، 1 2 و 3. در فضای زنجیره‌ای 1 پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 زنجیره دور پایه بلندم 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم و الگو رو دیگه از اول رج میام تکرارش میکنم. 2 زنجیره میزنم، بست روی لوپ پشتی پایه بست رج قبل، 2 زنجیره میزنم، دور پایه بلندم 1 پایه بلند برجسته از رو، 1 2 3 4 5 زنجیره در فضای زنجیره‌ای 1 پایه کوتاه دور خوشه 3 پایه بلند برجسته از رو، 1 2 3. در فضای زنجیره‌ای 1 پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 دور پایه بلندم 1 بلند برجسته از رو و به همین روش 2 زنجیره بست روی پایه بست رج قبل، 2 زنجیره دور پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از رو، 5 زنجیره و الگو رو به همین روش تکرار میکنیم تا برسیم به پاهای بالرینمون. به قسمت پاهای بالرین که رسیدیم قبلش 1 پایه بلند برجسته از رو بافتم، 2 زنجیره میزنم. حالا میام خوشه‌ای که روی پاها بافته شده لوپ پشتیش رو میگیرم، 1 پایه بست میزنم. دیگه توی از رج بعدی ما روی پاها بافتی نداریم، دور تا دور کار یک الگو ادامه پیدا میکنه و 2 زنجیره میزنم. الگوم رو از ابتدا تکرار میکنم. روی پایه بعد 1 بلند برجسته از رو، 2 3 4 5 زنجیره میزنم. رجمون که رسیدم 5 تا زنجیره آخر رو زدم و میام بست میزنم روی اولین پایه بلند شروع رجمون که بافتیمش. حالا برای شروع رج 20 1 زنجیره میزنم، دور همین پایه 1 پایه کوتاه برجسته از رو میبافم، به کوتاه هم 1 مارکر میدم و بافت رو ادامه میدم. این فضای زنجیره‌ای پایه کوتاه فضای زنجیره‌ای رها میشه، دور پایه بلند بعدی 1 کوتاه برجسته از رو میبافم، 1 2 3 4 5 زنجیره در فضای زنجیره‌ای 1 پایه کوتاه. حالا اینجا رو این کوتاه رها میشه. این 3 تا پایه بلندی رو که بافته بودیم توی رج قبل دور هر کدوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم، 1 و 2. پایه بعد 2 پایه بلند برجسته از رو و پایه بعدی هم به همین صورت، یعنی اون 3 تا پایه رو ما تبدیل کردیم به 6 تا پایه بلند برجسته از رو. به این صورت در فضای زنجیره‌ایش 1 پایه کوتاه 1 2 3 4 و 5 تا زنجیره میزنم
و دور پایه بعدی یک پایه کوتاه میبافم. این فضاها و پایه رها میشه. پایه بعدیش یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 زنجیره. در فضای بعدی یک پایه کوتاه و دور 3 تا پایه بعد هر کدوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. 1 و 2 و پایه سوم از این دسته هم به همین صورت 2 پایه بلند برجسته از رو میبافم. در فضای زنجیره یک پایه کوتاه 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. دور پایه بلندم یک پایه کوتاه. پایه بلند بعدی یک پایه کوتاه برجسته از رو، البته 1 2 3 4 5 زنجیره. فضای بعدی یک پایه کوتاه و دور 3 تا پایه بعد به همین روش 3 تا هر کدوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم و این الگو رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. به آخر رج که رسیدم در فضای آخر یک پایه کوتاه میبافم و حالا اینجا به جای یک کوتاه 5 تا زنجیره میام، 2 تا زنجیره میزنم. مارکرم رو در میارم و با یک پایه متوسط روی کوتاه اول کار رو بست میزنم و به اتمام میرسونم. یک پایه متوسط پس آخرش بافتیم. حالا برای شروع رج 21 یک زنجیره میزنم و همینجا در همین فضایی که الان اینجا تشکیل شد میام یک پایه کوتاه میبافم، بهش مارکر میدم و در ادامه بافتم 5 تا زنجیره 1 2 3 4 5 زنجیره. در فضای زنجیره‌ای بعدی یک پایه کوتاه. حالا اینجا 6 تا پایه بلند برجسته از رو داشتیم دیگه. دور هر کدوم یک پایه دوبل برجسته از رو میبافیم. پایه اول یک دوبل برجسته از رو، 2 زنجیره فاصله. اون رو 6 بار تکرار میکنم. 2 بار نخ سر قلاب. پایه بعدی 2 تا دوبل برجسته از یک دوبل برجسته از رو، 2 زنجیره و تکرار میکنم. پایه سوم 2 زنجیره. پایه چهارم یک دوبل برجسته از رو، 2 زنجیره. پایه بعدی یک دوبل برجسته از رو، 2 زنجیره و پایه آخر از این دسته یک دوبل برجسته از رو. ببینید 1 2 3 4 5 6 تا دوبل برجسته از رو بافتم به فاصله 2 زنجیره. بعد از دوبل آخر رو که بافتیم دیگه زنجیره اینجا نمیزنیم، میایم تو فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه میبافیم و از اینجا الگو رو تکرار میکنیم. 1 از اول رج 2 3 4 5 زنجیره. فضای بعدی یک پایه کوتاه. دوباره رسیدم به پایه برجسته هام. دور هر کدوم یک پایه دوبل برجسته از رو، 2 زنجیره فاصله. بعدی یک دوبل برجسته از رو، 2 زنجیره. بعدی دوبل برجسته از رو، 2 زنجیره. تکرار. و پایه ششم یک دوبل برجسته از رو. دیگه اینجا من زنجیره نمیزنم، میام تو فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. فضای بعدی یک کوتاه. دوباره میرسم به پایه بلندها، هر کدوم یک دوبل برجسته از رو میبافم، 2 تا زنجیره فاصله میدم و الگو رو به همین روش دور تا دور تکرار میکنم. به آخر رجمون که رسیدیم مارکر رو در میاریم و بست میزنیم روی همین اولین پایه کوتاه که بافتیم، این همین مارکری که زدیم
و به این صورت رج 22 رو به اتمام رسوندیم. 21 رو به اتمام رسوندیم. برای شروع رج 22 یک زنجیره میزنم، دور همین دوبل آخری که بافتیم میام یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، دوبل آخر ما. عذر میخوام. پس دور دوبل آخر یک پایه بلند برجسته از رو به این صورت. حالا میام در فضای 5 زنجیره‌ای 5 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 و 5. دور اولین پایه دوبلم یک بلند برجسته از رو در فضای تک زنجیره. این الگویی رو که میگم توی این فضاهای تک زنجیره‌ای تکرار میکنیم. در فضا یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، 2 نخ پایینش رو میگیرم تبدیل میکنم به یک پایه پیکوت با یک بستی که بافتم و همونجا یک کوتاه. این رو 6 بار توی این فضاها تکرار میکنیم. دور پایه دوبلمون یک پایه بلند برجسته از رو در فضا یک کوتاه، 3 زنجیره تبدیل اون با یک بست به پایه پیکوت. همونجا یک پایه کوتاه. یک بار دیگه دور پایه دوبلم یک بلند برجسته از رو در فضا یک کوتاه، 3 زنجیره و تبدیلش به یک پایه پیکوت. همونجا یک پایه کوتاه دیگه. 3 بار بافتم، اون رو تکرارش میکنم. به این صورت من تکرارش کردم و دور دوبل آخرم توی این دسته یک پایه بلند برجسته از رو بافتم. پس توی هر دستمون ما 1 2 3 4 5 تا پایه پیکوت باید بافته باشیم و در ادامه بعد از پایه بلند آخر و در ادامه بافتمون در فضای 5 زنجیره 5 تا کوتاه 1 2 3 4 و 5 و الگویی رو که اینجا بافتیم دقیقاً میام این طرف تکرار میکنیم به این صورت که روی هر کدوم از پایه بلندها ابتدا یک پایه بلند برجسته از رو میبافیم، در فضا یک کوتاه، 3 زنجیره تبدیل اون به یک پایه پیکوت. همونجا یک پایه کوتاه، دور پایه بعدی یک پایه بلند در فضا یک کوتاه، 3 زنجیره تبدیلش به یک پایه پیکوت. همونجا یک کوتاه، دور پایه یک پایه بلند برجسته از رو و به همین صورت الگو رو تکرارش میکنم. ببینید به این صورت من پایه پیکوت هام رو بافتم. دوباره که میرسم به فضای 5 زنجیره همون الگو تکرار میشه. 5 تا زنجیره میبافم و میام روی پایه ها، هر کدوم پایه بلند دوبل ها یک بلند برجسته از رو بافته میشه و در فضاها هم که الگوی بافت پایه پیکوت ها رو میریم و به این صورت کامل میکنیم. در آخر رج بافت رو که به انتها رسوندیم مارکر رو در میاریم و بس میزنیم به همون اولین پایه بلند برجسته از روی که بافته بودیم و رج 22 رو به اتمام میرسونیم. برای شروع رج 23 یک زنجیره میزنم، دور همین پایه یک پایه بلند برجسته از رو میبافم و بهش مارکر میدم. میتونید هم ندید دیگه چون بافت رو به یه جایی رسوندیم. به این صورت حالا میام روی این 5 تا پایه کوتاهی که دارم 1 2 کوتاه اول رو رها میکنم، روی کوتاه سومش یک پایه کوتاه میبافم. 2 کوتاه بعدی رو رها میکنم، دور پایه بلندم به صورت برجسته از رو یک پایه بلند میبافم. 1 2 3 زنجیره میزنم. این پایه کوتاه ها و پایه پیکوت ها رو رها میکنم، دور پایه بلند بعدی به صورت برجسته از رو یک پایه بلند، 3 زنجیره، پایه بعد. پس فقط روی
بافت روی پای بلند ها هستش. یک پای بلند برجسته از رو، 3 زنجیره، پای بلند بعدی، یک پای بلند برجسته از رو، 3 زنجیره و اون رو روی 6 تا پایه که داشتیم، پای بلند تا منظورم هست، تکرار میکنیم. پایه آخر هم یک پای بلند برجسته از رو بافتم به این صورت. و ببینید 6 تا پای بلند برجسته از رو داریم، 1 2 3 4 5 تا فضای 3 زنجیره‌ای. حالا میرسیم به پای کوتاه ها. 2 تا پای کوتاه اول رها میشه، روی پای کوتاه سوم یک پای کوتاه بافته میشه و تکرار میکنیم. روی پای بلند ها هر کدوم یک پای بلند برجسته از رو، 3 زنجیره، 6 بار تکرار. 3 پای بلند، 3 زنجیره و پای بلند سوم، دوباره 3 زنجیره، پای بلند چهارم، 3 زنجیره، پای بلند پنجم، 3 زنجیره و در نهایت پای بلند ششم. پای بلند ششم رو که بافتم دیگه زنجیره نمیزنم، 2 تا کوتاه رها میشه، روی کوتاه بعدی یک پای کوتاه و الگو رو به همین صورت دور تا دور کارمون تکرار میکنیم. در آخر رشت 3 زنجیره رو که زدیم، مارکر رو در میاریم، بست میزنیم روی همین پای بلندی که الان روش مارکر زده بودیم. برای شروع رج 24 یک زنجیره میزنم، دور همین پایه رو میگیرم، یک پای بلند برجسته از روی نیمه، دور پای برجسته بعدی یک پای بلند برجسته از رو نیمه، همه رو یکی میکنم. یک خوشه بافتم، میام در فضای، میتونید مارکر هم بدید، در فضای 3 زنجیره‌ای 2 تا پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم، اون رو تبدیل میکنم به یک پایه پیکوت، دوباره توی همون فضا 2 تا پای کوتاه میبافم. تکرار میکنم. روی پای بلند بعدی یک پای بلند برجسته از رو، در فضا 2 تا پایه کوتاه، 3 زنجیره و تبدیلش به پایه پیکوت. اون رو 6 مرتبه تکرار میکنم. توی همون فضا 2 تا پای کوتاه دیگه میبافم. دور پای بلند یک پای بلند برجسته از رو، در فضای 3 زنجیره 2 تا پایه کوتاه، 3 زنجیره و با یک بست اون رو تبدیل به یک پایه پیکوت میکنیم. 2 تا پایه کوتاه همونجا، یک پای بلند برجسته از رو، به این صورت. دوباره دیگه تو این فضاها اون رو تکرار میکنیم. ببینید به این صورت ما همون 5 تا پای پیکوت رو داریم. حالا به فضای آخر رو که بافتم زنجیره رو، دور پای بلند آخر یک پای بلند برجسته از رو نیمه، دسته بعدی اولین پای بلند یک پای بلند برجسته از رو نیمه، همه رو یکی میکنم، یک خوشه و این الگو رو دور تا دور تکرار میکنیم. تو فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه کوتاه، 3 زنجیره تبدیلش به یک پایه پیکوت، همونجا 2 تا پایه کوتاه دیگه، دور پای بلند یک بلند برجسته از رو و در فضاها الگوی بافت پای پیکوت ها رو تکرار میکنیم. دور تا دور کار اون رو کامل میکنیم. در آخر رج بعد از 2 تا کوتاه آخری که بافتیم میایم بست میزنیم روی خوشه ابتدای رجمون. برای شروع رج 25 میایم یک زنجیره میزنیم، دور همین خوشه‌ای که اینجا داریم یک پای بلند برجسته از رو میبافم، 1 2 3 4 زنجیره میزنم، پای کوتاه ها پیکوت رها میشه، دور پای بلند بعدی به صورت برجسته از رو یک پایه بلند، 4 زنجیره و تکرارش میکنم دور پای بلند هایی که دارم. پس پای کوتاه ها و پیکوت ها رها میشه، دور پای بلند یک پای بلند برجسته از رو به این صورت و 4 زنجیره. اون رو تکرار میکنم.
یک پای بلند برجسته از رو، 4 زنجیره. به این صورت ببینید اینکه خوشمون بود دور پای بلند تا 4 تا پای بلند برجسته از رو بافتیم، 4 تا زنجیره رو که زدیم، پای پیکوتا کوتاه ها رها، دور خوشه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو می بافیم. 1 2 3 4 زنجیره میزنیم. الگو رو تکرار میکنیم. روی پای بلند تا یک پای بلند برجسته از رو، 4 زنجیره و به همین شکل تکرار میشه. 4 بار این قسمت باید پای بلند برجسته از رو داشته باشیم. 4 زنجیره، پایه آخر از این دسته، پایه برجسته از رو، 4 زنجیره و به خوشه که رسیدم دوباره دور خوشه رو میگیریم، یک پای بلند برجسته از رو میبافیم، 4 تا زنجیره میزنیم و به همین شکل الگو رو دور تا دور کارمون کامل میکنیم. به این صورت رج رو که به انتها رسوندیم، در آخر رج 4 تا زنجیره رو زدیم، بست میزنیم روی اولین پایه‌ای که داشتیم. حالا برای شروع رج 26 و رج پایانی بافتمون یک زنجیره میزنم، دور همین پایه یک پایه کوتاه برجسته از رو میبافم. میتونید مارکر بدید. در فضای زنجیره‌ای 3 پایه کوتاه، 1 2 و 3، 1 2 3 زنجیره، تبدیل اون به پایه پیکوت. توی فضا 3 پایه کوتاه دیگه، 1 2 و 3. دور پایه بلند یک کوتاه برجسته از رو، در فضا 3 پایه کوتاه، 3 زنجیره، 1 پایه پیکوتش میکنم، 3 پایه کوتاه همونجا. الگو دوستان همین هست که باید تکرار بشه. دور پای بلند یک کوتاه برجسته از رو، در فضای زنجیره‌ای 3 پایه کوتاه، 3 زنجیره، 1 پایه پیکوت همونجا، 3 پایه کوتاه دیگه، دور پای بلندم یک بلنده برجسته از رو. ببینید به این صورت توی این رج توی همه فضاهای زنجیره‌ای این الگو رو تکرارش میکنیم، یعنی 3 کوتاه میبافیم، 3 زنجیره، 1 پایه پیکوت، 3 پایه کوتاه همونجا، دور همه پای بلندهای کوتاه برجسته در فضا 3 پایه پیکوت، 3 زنجیره، تبدیلش به پایه پیکوت، 3 کوتاه، 3 زنجیره، 1 پیکوت، 3 پایه کوتاه و دور پایه بلند یک کوتاه برجسته از رو. ببینید به این صورت شکل بافتمون هست. این الگو رو باید دور تا دور کارمون تکرار کنیم. در آخر رج میایم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم و به این صورت رج رو به بافت رو در واقع به اتمام میرسونیم. بافت بسیار زیبای، البته خود چالشی بودش. امیدوارم که از بافت این کار زیبا خوشتون بیاد. در پایان رج بیکوت ها رو سوزن کاری کنید و توی بخار با فاصله بهش بدید. بسیار مناسب هست. میتونید تو دریم کچر اون رو سوار کنید و یه کار فوق العاده جذاب و زیبا داشته باشید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. دوستان هنرمندم، لایک و سابسکرایب یادتون نره. همچنان من رو در ویدیوهای بعدی هم لطفاً همراهی بفرمایید. تا یه روز دیگه یا آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.